حضرت بیدل میگویند اشک یک لحظه به مژگان بار است. فرصت عمر همین مقدار است. وقتی که اشک از چشمان ما خارج می شود و روی مژگان ما آویزان می شود، چقدر عمر دارد؟ یک لحظه. چون اینجا نمی تواند در روی مژگان اشک زیاد نمی تواند ماند، او قطعا می افتد. به این خاطر میگن اشک یک لحظه به مژگان بار است. فرصت عمر همین مقدار است. عمر ما هم، انسان هم عین همین است. یا که جای دیگر میگویند یک قدم راه است بیدل از تو تا دامان خاک، بر سر مژگان چو اشک ایستاده ای هوشیار باش. باید ما هوشیاری را از دست ندهیم. دانیم که فرصت ما بسیار محدود است. به قدر لحظه ها برسیم و از لحظه لحظه عمر کمال استفاده را بریم.